شیخ صنعان پیر عهد خیش بود، در کمال از هر چه گویم بیش بود. شیخ بود و در حرم 50 سال، با مرید 400 صاحب کمال. قرب 50 حج به جای آورده بود، عمری بود تا می کرده بود. خود صلات و صوم بی حد داشت او، هیچ سنت را فرو نگذاشت او. هر که بیماری و سستی یافتی، از دم او تندرستی یافتی. خلق را فی الجمله در شادی و غم، مقتدایی بود در عالم علم. گرچه خود را قدوه اصحاب دید، چند شب بر همچنان در خواب دید. که از حرم در رومش افتادی مقام، سجده می کردی بتی را بر دوام. چون بدید این خواب بیدار جهان، گفت دردا و دریغا این زمان. یوسف توفیق در چاه افتاد، عقبه دشوار در راه افتاد. برای داستان شیخ صنعان از این قراره که او، شیخ صنعان که عالم و پیشوای مذهبی یک شهری بوده در عربستان و تعداد بسیار زیادی مرید داشته، 50 تا حج واجب و تعداد بیشماری حج عمره به جای آورده بوده و به طور کلی روز و شب در پی انجام دادن واجبات دینی بوده، چند شب متوالی در خواب میبینه که از مکه به روم رفته و در اونجا مشغول سجده کردن یک بوته. پس از تکرار این خواب در شبهای متوالی با خودش میگه که ای دردا و دریغا که مصیبتی عظیم در مسیر من قرار خواهد گرفت و نمیدونم آیا میتونم از این ورطه و این آزمایش الهی پیروز بیرون بیام یا خیر. آخر از ناگاه پیر اوستاد، با مریدان گفت کارم افتاد. می بباید رفت سوی روم زود، تا شبد تدویر این معلوم زود. بله، 400 تا مرید شیخ رو در این سفر همراهی میکنن تا اینکه سرانجام به دیار روم میرسن. از قضا را بود عالی منظری، بر سر منظر نشسته دختری ترسا و روحانی صفت. در ره روح اللهش صد معرفت، بر سپهر حسن در برج جمال. آفتابی بود اما بی زوال، لعل سیرابش جهانی تشنه داشت. نرگس مستش هزاران دشنه داشت، همچو چشم سوزنی شکل دهانش. بسته زناری چو زلفش برمیانش، گوهری خورشید فش در موی داشت. برقعی شعر سیاه بر روی داشت. دوستان اینجا لازم میدونم که راجبه دو واژه ترسا و زنار توضیح بدم. ترسا یک معنیش به معنی ترسنده است، کسی که از چیزی میترسه یا ترسیده. معنای دومش به معنی مسیحیه. مولانا میگه هر کجا بوی خدا می آید، خلق بین بی سر و پا می آید. زن که جانها همه تشنه است به وی، تشنه را بوی سقا می آید. از مسلمان و یهود و ترسا هر سحر بانگ دعا می آید، که معلومه اینجا ترسا به معنی مسیحیه. معنای دوم به آتش پرسته و معنای دیگه مطلق کافر هست، کسی که دین نداره، و این در ادبیات عرفانی ما این معنا رو میده، ترسا. و اما واژه زنار کمربندی بوده که مسیحیان به کمر خود می‌بستن تا از مسلمان‌ها شناخته بشن، ولی باز هم در ادبیات عرفانی ما زنار هم سمبل کفره. دختر ترسا چو برقع برگرفت، بند بند شیخ آتش در گرفت. هم که دختر روبند خودشو کنار می‌زنه، گویی آتشی در وجود شیخ می‌افته، از خودش بی خود میشه و هرچه بودش سر به سر نابود شد. ذاتش سودا دلش چون دود شد، عشق دختر کرد غارت جان او. کفر ریخت از زلف بر ایمان او، شیخ ایمان داد و ترسایی خرید. عافیت بفروخت رسوایی خرید.